یه سوالی که فکر کنم همه دوست دارن از شما بپرسن. بروکر میتونه نمودار رو تغییر بده توی متاتریدرش. اگه شما در بازار ایران، در بازار آتی کار کرده باشید، مشتری کارگزاری فارابی، آگاه، مفید تریدرشون باشید، یقینا از دستاوردهای ایشون استفاده کردید. نظرتون در مورد پراپا چیه؟ خب اولش دیدم چه ایده باحالیه. میشه من بیام روی سرمایه شما معامله کنم 85% سودش مال من باشه؟ این منطقیه. میخوایم پای درس شما بشینیم. بازار کریپتو برای چی اومد؟ به چه دردی میخوره؟ چون یه ویترین داره که بیت کوین بخریم گرون شد، اینو بخریم شیوا خریده بودیم 10,000 برابر شده بود. شما خیلی جاها توی این کارگزاری‌ها بودید. خب همه اینها مدیرای صندوق‌ها رو دیدید. این نهادهای بزرگی که پول بزرگ دستشونه، اینا واقعا آدمای عجیب غریبی ان، با رانت دارن معامله میکنن. چی جوریه؟ نظرتون در مورد ربات‌ها چیه؟ ربات میتونه معامله کنه؟ خب ربات میتونه معامله کنه، اون ولی چیزی که تو ذهن مردمه اینه که ربات جای من بشینه معامله کنه. تمام. دنیا دیگه جنگ‌های کلاسیک نمیکنه زیاد، بیشتر جنگ‌های مالی داره میکنه. درک میکنه مخاطب این موضوع رو الان؟ احساس می‌کنم خیلی جلوتر از زمانه. سلام. امروز مهمون خاص داریم. اطرافیان من معتقدن من آدم خوششانسی ام. یکی از چیزایی که میگن اینه که من افتخار این رو داشتم که با آدم‌های مهمی چه تو ایران چه خارج از ایران هم آشنا بشم، هم یه جای افتخار همکاری داشته باشم. یکی از این افراد مهم آقای قاسمی هستن که امروز مهمون ما هستن. اگه بخوام تو یه جمله ایشون رو معرفی بکنم، اگه شما در بازار ایران، در بازار آتی کار کرده باشید، مشتری کارگزاری فارابی، آگاه، مفید تریدرشون باشید، یقینا از دستاوردهای ایشون استفاده کردید. در دستای تو بریم با خودشون آشنا بشیم، یه گپی بزنیم. من سلام عرض میکنم خدمت شما. صحبتی هست بفرمایید تا شروع بکنیم. منم سلام عرض میکنم خدمت شما و بینندگان محترمتون. ممنون، خیلی لطف کردین تشریف آوردید. بدون فوت وقت برم سر اصل موضوع. آقای قاسمی شما کامپیوتر خوندید درسته؟ حوزه‌تون بله. نرم افزار و اینها بود درسته؟ بله. چی شد جذب بازار سرمایه شدید اومدید اینجا این خدمات رو به ما ارائه کردید؟ خواهش میکنم. والا همونجوری که شما گفتید من کامپیوتر خوندم. از سال 82 با بازار سرمایه آشنا شدم. اون موقع خب اطلاعات بازار روی سایت یا پلتفرم خیلی آنلاینی نبود، چون اصلا اینترنت دایل-آپ بود و خیلی اوضاع خوبی نداشت. اون موقع دیدم چه بازار قشنگی، چقدر پویاست، قیمت ها عوض میتونه بشه، شرکت های جدید میان. حالا تو روزنامه نگاه میکردیم بیشتر قیمت ها رو، یه چند تا هم نرم افزار ویندوزی بودن. از اونجا بود که دنبال میگشتم که یه جوری وارد این بازار بشم و استارتش با شرکت تدبیر پرداز خورد و اولین سایت بورس که اومد بالا. اسمش چی بود؟ اگه دوست دارید بگید. آره ayarburs.ir که الان شده tsc.ir، اولین سایت شرکت بورس اروبهادار. پس من یه بار دیگه اصلاح کنم، سایت TSE هم به نوعی از دستاوردهایشونه. خب چیزی که گفتید جالب بود. 20 سال 23 سال پیش چجوری بود تو ایران فارکس و بورس؟ یه چند بار یادمه برای من چندین سال پیش تعریف کردید. آره من 82 که منم تو بازار سرمایه، حالا اون موقع تازه فارکس تازه استارتش خورده بود تو ایران 82، ولی بازار سرمایه یا بازار بورس یه مقدار داشت کار میکرد. اینجوری بود که حتما شما باید می‌بردی دفتر یه کارگزاری، یه فرمی رو پر می‌کردی، درخواست خرید و فروش، اگر هم می‌خواستی بفروشی برگ سهمت هم باید می‌ذاشتی. برای بازار ایران. برای بازار ایران. فارکس چی؟ تو فارکس تازه شروع شده بود. حالا توی ایران بحث کلاس‌های تکنیکال رو متاتریدر 83 فور اومده بود که متاتریدر فور آموزش میدادن چجوری میتونی بیای
تحلیل بکنی و ترید انجام بدی. اون دوست دارین اون داستان هم که بر من گفتین رو بگین؟ تلویزیونه آره. سبز میدون بود. خب برای اینکه بریم اون بازار تجربه کنیم، ببینیم مثلا این چجوری میان تو این بازار معامله میکنن. خب تو بازار بورس میرفتیم شرکت به قول معروف تالار بورس توی خیابون حافظ، اونجا میرفتیم، همه معامله گرا اونجا بودن و معاملات رو انجام میدادن. یه تابلو هم بود که قیمت ها رو نشون میداد. توی فارکس خب یه جایی بود، یکی از اون دفاتری که یک از دوستام داشت توی سبز میدون بود، یه حالا جایی رو اجاره کرده بودن و یه مانیتور بزرگ گذاشته بودن، افراد میشستن اونجا میگفتن خب مثلا الان یورو استی مثلا میره بالا 10 پیپ یا 20 پیپ میاد پایین. بیشتر کلام بود توی جا مینوشتن. بله بله. اونجا یه نفر یادداشت میکرد براشون. و چجوری اینا رو معامله میکردن؟ ببین تازه اولش بود، هنوز خیلی آموزش ندیدن خودشون بشنن ترید کنن تو اون محیط. بیشتر می نوشتن و اگه به اون تارگت هاشون میرسید میگفتن خب تو برنده شدی، تو بازنده شدی، تو انقدر بردی، تو انقدر باختی. جالب بود. بورسمون هم که همونجوری که گفتید پیپر بیس بود دیگه، یعنی کاملا باید چیز میشد، کاملا باید درخواست خرید و فروش فیزیکی می‌داشت. این باعث میشد سرعتش خیلی کندتر از الان بود فکر کنم، نه؟ چون آره. من که اون موقع نبودم تو بازاری. اون بله. موقع چند سالم بوده؟ فکر کنم 7 8 9 سالم بوده. آره ما یه خورده آره چیزی. ببین تعداد دفعات معامله مهمه دیگه، یعنی یکی از مکانیزم‌های، یکی از اون شاخص‌های سرعت توی بازارها تعداد دفعات معامله است. اونجا تیک خوردن نمودار اصطلاح. بله بله، هر تیکی که میخوره یه تریده. اون خب ماکسیموم چند هزار تا معامله، یعنی چند صد تا معامله در روز بیشتر نمیشد. بعد که یه خورده معاملات خرید و فروش اینترنتی هم اومد که باز 83 این کارو انجام شد و انجام دادیم، یه مقدار رفت روی مثلا 1-2 هزار تا دفعه معامله. کار شما بود دیگه، شروع آنلاین ترید کردن تو ایران، تو بورسمون هم کار شما بود. بله. یه پروسه قبل از آنلاین تریدینگ داشتیم که آفلاین تریدینگ بود، یعنی به جای پیپره رو اینترنت میمدن درخواست خرید و فروش میذاشتن. یه معامله گر کنار استیشن معاملاتیش یه لپتاپ گذاشته بودیم، اون تو اون لپتاپه میومد به قول معروف اوردرها رو میدید برای کیه، وارد هسته معاملات میکرد و اونجا نتیجه رو به مشتری اعلام میکرد. این قبل از آنلاین تریدینگه. سال 87 که سیستم معاملات بورس عوض شد و حالا این همین سیستم آتوسفرونکس شد، اونجا بود که پیشنهاد دادیم که میشه معاملات آنلاین کرد و 88 آنلاین تریدینگ تو ایران راه افتاد. تو راه اندازی بازار آتی تو ایران چه چالشایی داشتید؟ آره اینم جالبه. هر کدومی که صلاح آتی می‌دونید یا بگید. فیوچری که راه افتاد سال همین 88 بود. من خاطرم هست که باز اولین کلاسشو برای ما گذاشتن که اصلا آتی چیه. حالا کتاب میخونیم ولی میگفتن که چیزی که نداری میتونی بفروشی. مگه میشه؟ مثلا تو ذهنمون این بود که حالا اون موقع شورت سلا رو میگیم. دقیقاً مگه میشه آدم چیزی نداشته باشه بفروشه؟ بعد من گفتن تعهد پشتش هم حالا یه سری لورج یا یه سری اهرم هست که این باعث میشه که بهتر بتونی کار کنی. و 88 آتی سکه اول توی بورس ایران راه افتاد و تا 90 به شدت بازارش رشد کرد. مثل همه دنیا دریویتیوزها یا مشتقات مالی حجمشون چند 10 برابر اثبات یا معاملات کشه، ولی متاسفانه به نوسانات ارزی که خورد و با حالا چیز بسته شد دیگه آتی سکه توی بورس ایران. این اتفاق افتاد. یه ذره بریم تو حوزه تخصص شما که بالاخره این پلتفرم ها رو ایجاد کردید، یه جورایی انگار خودتون چند بار متا تریدر ساختید برای حالا شرکت های مختلف و کارگزاری های مختلف. اولا توی نرم افزارهایی که الان هست، متا تریدر 4 5 سی تریدر، نینجا تریدر و کدومش به نظر شما بهتره و چرا از نگاه تخصص شما؟ واقعیتش من از 83 که با فارکس آشنا شدم، خب با متا تریدر آشنا شدم، مثلا متا تریدر 4، حتی قبلش هم 3، یعنی متا تریدر 3 هم داشتین؟ 3 هم بود که من خیلی باش کار نکردم تا اومدم یه 4 اومد دیگه همه رفتیم رو 4. اما از 4ش که درگیر شدم، خب اولش ببین یه نرم افزار وقتی میخواد رشد کنه خیلی مهمه که تو محیط عملیاتی چقدر سریع دیباگ میشه، میان امکانات اضافه میکنن و رشدش میدن.
تیم متاکوس که پشت متا تریدره به نظر من جزو نخبه ترین افراد اون زمان بودن. الان هم همینطور. شاید الان تریدینگ ویو خیلی بولده توی حوزه ترید توی دنیا. حالا یه نکته جالب بهتون بگم، tradingview.ir من ثبتش کردم، یعنی همون سال 80 فکر میکنم، ببخشید 92-3 بود که تازه استارت خورد. من استفاده کردم و دیدم چقدر پلتفرم جالبیه و این آینده مارکت. ببینید متا تریدر حالا اومد و این امکانات روش فراهم شد. ما توی حالا موفی تریدر دیگه که خواستیم بیاریم، مجبور شدیم بریم خیلی عمیق روش کار کنیم، یعنی بریم بحث ادمینش رو ببینیم، سرورهاش و نحوه تعاملات بین سرور و کلاینت و میدلورهاش و این مسائلش رو. بسیار خوش تعریف بود و خیلی خوب استراکچر یا اون طراحی نرم افزاریش بود که من خودم مجذوب شدم و از اون موقع فکر میکنم جزو بهترین پلتفرم های موجود دنیاست. کما که همین الانم هر بروکری که دنیا باشه قطعا باید هر چی که داشته باشه متا تریدر هم که داشته باشه. این نشون دهنده قدرت این پلتفرم دیگه. خب میخواستم بپرسم چرا متا تریدر اینقدر محبوبه که خودتون توضیح دادید. کوتاه بگم خلاصه یه چیزی که خیلی مهمه، روی دیپازیتی که در حسابتون هست بدون کار اضافه میتونید سود روز شمار بگیرید. تشریف ببرید تو کابین معاملاتیتون، لینک های سایت در کپشن هست، توضیحاتشو ببینید و یقینا ازش استفاده کنید. نظرتون در مورد پراپا چیه؟ تقریبا من الان فکر میکنم 3-4 سال با 3 سال خورده یه با پراپ تریدینگ آشنا شدم. خب اولش دیدم چه ایده باحالیه، چون ما اینو داشتیم تو حالا بازار بورس بین‌الملل که می اومدن یه سری ایونت ها رو میذاشتن برای یه سری مسابقات تریدری، اما پراپ تریدینگ اومد اینو یه مقدار استراکچر خیلی خوبی داد بهش و آورد. متاسفانه به نظر من مکانیزمایی که توش هست خورده مکانیزمای درستی نیست که بعدش بشه واقعا. آخه من با واقعی بودنش مشکل دارم. حالا شما خوب تجربه داشتید، صندوق‌ها رو از نزدیک دیدید، میشه من بیام روی سرمایه شما معامله کنم 85% سودش مال من باشه؟ این منطقیه؟ حاضرید همچین کاری با من بکنید؟ نه قطعا این نیست. اگر ریسکش هم برمیداری و همون خب نه دیگه، مقدار پول شماست. آره نمیشه دیگه. خب پس واقعی انگار نمیتونه باشه. من حالا یه تکمیل صحبت شما خاطرت باشه. نه من صرفا نظر خودم گفتم، شما نه کاملا. پراپ تریدینگ از کجا استارت خورد؟ از سوشال تریدینگ، یعنی زمانی که داشتیم رو پم اکانت ها کار میکردیم یا ایترو رو میدیدیم یا زولو رو میدیدیم یا خود متا 5 که اومد، MQL5 که اومد، اون حالا داشبوردهایی که برای تریدرها بودن و نشون میدادن میتونستی فالو بکنی از هر تریدر و اینا. پراپ تریدینگ اومد که برای اون آماده کنه یه استیجی قبل از asset منیجمنت یا مدیریت دارایی باشه برای کشیدن بیرون افرادی که توانایی دارن. واقعیتش من به نظرم بیشتر سود برای پلتفرم‌ها ساخت تا برای تریدرها. چیزی که از ظاهرش معلومه درآمده خرید چالشه است. یعنی من همیشه یاد چیز میافتم، حالا میخوام زیاد واردش بشم موضوع شبیه این کلاهبرداری‌ها بود، زنگ می‌زدن گفتن شما جایزه برنده شدی 10 میلیون 100 هزار تومان واریز کن تا به 10 میلیون رو بدیم. شبیه اون بود. از نظر شما، از نظر تخصص شما، چجوری میشه به یک بروکر اعتماد کرد، هم داخل ایران هم خارج از ایران؟ بروکر داخلی خب راحت تره، به خاطر اینکه تا یه حدی حالا کارگزاری ما داره لایسنسن و هر کارگزاری که لایسنس داره یه درجه اطمینان رو داره. اما چجوری باید انتخاب کنیم؟ انتخاب کردنش قطعا یه سری پارامترهای توش مؤثره. ما برخلاف دنیا کامیشنمون فلوت نی، فیکسه، یعنی همه کارگزارا این هم میگیرن، هزینه هاشون برابره، کامیشن و چیزی که میگیرن برابره. بله، اسپردی ندارن، کلا کامیشنه و برابره. بیشتر میاد روی بحث مربوط به پلتفرم های معاملاتیشون، چقدر پلتفرم های خوش دستی اکثرشون کار شماست. نه حالا من چند سال درگیر بازار کریپتو اینا شدم، الان جلوتر میام سراغ. آره پلتفرم‌هاشون چقدر قویان، چقدر ساپورت خوبی دارن، یا امکانات دریا پرداخت خوبی روی
سرویساشون میدن. اینا میشه یا سرویس های معمولا مشاوره یا تحلیلی که کنارش هست. این برای انتخاب داخل. جهانی چطور؟ مثل فارکس و حالا چیزای دیگه؟ ببینید تو فارکس هم دیگه خودتون بهتر از من میدونید 2 دسته ما بروکر داریم. اون بروکرایی که مستقیما به قول معروف به LP هستن، دیلینگ دسک دارن و به قول معروف خودشون انگار LP هستن. دقیقاً LP هستن. اونا لول 1 هن. لول 2 ها میشه کسانی که میان پشت اینا دارن اطلاعات رو میگیرن و مشتری ها میدن و مشتری ها بر مبنای اون اطلاعات اوردراشون رو میفرستن تو لول 1 ها، یعنی میشن اینا لول 2. خودشون دیلینگ دسک ندارن، میز معاملاتی. قطعاً لول 1 ها چون در سطح بانکن، خیلی بروکرای لایسنس های معتبری دارن، بهترن که اکثرا به ایرانی ها سرویس نمیدن. آره الان یه دونشون مونده. من تا چند سال پیش 2 تا بودن، حالا الان اسم نمیارم، داریم با شما صحبت میکنیم چون نیست. البته نیست دیگه، میتونم بگم دیگه، هات فارکس هم بود دیگه نیست، فعلا همین یه دونه مونده. خب یه سوالی که فکر کنم همه دوست دارن از شما بپرسن، بروکر میتونه نمودار رو تغییر بده توی متاتریدرش، دستکاریش کنه؟ ببینید یا اصلا این کارو میکنه نمیکنه، براش نفعی داره نداره؟ امکانشو دارن تو متاتریدر 4 مخصوصا. تو 5 خیلی امکاناتش، یعنی به خاطر اینکه حتی لایسنس بورس ها رو 5 داره 4 نداره. توی 5 خیلی اینا رو بستن، نمیتونه راحت شادو بکشه، نمیتونه راحت بره نمودار رو عوض بکنه. ولی در کل این امکان رو دارن. اما بروکرایی که لایسنس دارن و رگوله درست حسابی دارن و لول 1 من ندیدم این کار رو انجام بدن، چون خیلی براشون تبعات داره. تبعات از نظر برندینگ یا از نظر اون رگولاتوری؟ جفتش دیگه، چون میتونی کلیم بکنی و جریمه های سنگین دارن اونجا براش. وارد بازار کریپتو بشیم. شما همیشه آینده نگر بودین، کارهایی کردید جلوتر از اون موقع، مثل الان که پلتفرم رو گذاشتید کنار رفتید توی بازار کریپتو. یه ذره بازار کریپتو برامون توضیح میدین؟ میخوایم پای درس شما بشینیم. بازار کریپتو برای چی اومد؟ به چه دردی میخوره؟ چون یه ویترین داره که بیت کوین بخریم گرون شد، اینو بخریم شیوا خریده بودیم 10,000 برابر شده بود. اما شما بخوای به ما درس بدینش چی جوری میگین؟ واقعیتش من تقریبا بیش از 9 سال و نیمه که دارم روی کریپتو کار میکنم. اولش که اومد برای منم خیلی ناشنا بود. فکر میکردم همین بخر بفروشه، یا چون اینوست هم میکردیم. بعد دیدم نه، فلسفهش خیلی قوی تره. وقتی شما داری توی دنیای متمرکز زندگی میکنی، وقتی همه چیز تحت حالا یه سری نهادهایی که باید تایید کنن اون کار و اون عملیات مالی، بانکی یا نقل و انتقالو، وقتی که بیت کوین اومد یا اون شبکه پشتش بلاک چین، اون تکنولوژی پشتش بلاک چین، به این معنا بود که شما میتونی رو بستر اینترنت ارزش رو منتقل کنی. اتفاق بزرگ اینه که الان داریم میریم سمتش. پس بیت کوین چی رو آورد؟ گفته شما رو اینترنت بدون اینکه کسی بخواد تایید بکنه، بر اساس اعتمادی که ایجاد کرد رو اون بحثای الگوریتم ها و رمزنگاری، میتونی نقل و انتقال مالی رو انجام بدی، دارایی رو انجام بدی بدون اینکه کسی بخواد تایید بکنه و ناظرت باشه. در از خود شبکه میشه ناظر. یک ناظر جمعی انگار وجود داره. دقیقاً. این تکنولوژی به علاوه هوش مصنوعی که الان اومده میشه وب 3 یا وب 3، وب آینده‌ای که الان انقدرم اگر میبینیم حالا آقای ترامپ یا ایلان ماسک راجع بهش صحبت میکنن، بحث بیت کوین تنها نی، بحث یه ریولوشن توی بحث اینترنتی که داره اتفاق میفته. این به نظرم خیلی جذابه. شما اینجوری میبینید. در مورد توکنایز کردن توضیح میدیم برامون، چون جلوتر میخوایم بهش برسیم. آره ببینید، تقریبا اولی که اومد بیت کوین، همین که شما گفتید، بیشتر برای بحث ترانسفر پول بود که فکر میکردن که برای این به وجود اومده که فقط بانک‌های مرکزی رو حذف بکنه.
من بتونم به شما یه پولی رو انتقال ببرین کسی اینجا باشه. ولی بعد یه خورده اومدیم جلوتر، الان تغییر ماهیت داده به طلای دیجیتال. این جمله من نیست، به قول معروف جمله آقای لریفین که مدیر عامل بلک راک که بهش میگه طلای دیجیتال. حالا مفهوم طلای دیجیتال چیه؟ یعنی اینکه شما یه دارایی دارید یه از جنس دیجیتال، نه از جنس فیزیک، دنیای واقعی، و این داره ارزشمند میکنه این دنیایی که داره هی بزرگ میشه و اینم محدودیت مایند داره و به وجود اومدن. توکنایز کردن در اصل چیه؟ داره میاد این دنیای فعلیمون رو به این دنیای دیجیتال وصل میکنه. دنیای فعلیمون چیه؟ همینی که داریم الان توش زندگی میکنیم، مثل خونه‌ای که داریم، ماشینی که داریم، سهامی که داریم، یا هر نوع دارایی که برند و اینا رو چجوری باید بریم دنیای دیجیتال که بتونیم اونجا قابلیت ترید و اینوست و نقل و انتقال بهش بدیم. این پل بین این دوتا میشه توکنایز کردن. نکته میخوام بگم، اصلا تبلیغم نیست، یه چیزیه که به دردتون میخوره، یه مشکلی رو حل میکنه. اولا یه سری از افراد هستن میگن ما سرمایه نداریم برای ترید. یه سری هم شما سرمایه هم داشته باشی از یه جایی به بعد حیفه، شما داری ترید میکنی، خب بذار با بقیه پولام بیاد جمع بشه رو اونام بکن دیگه. اگه واقعا بلدی ترید بکنی خب این کارم بکن. همه آدم‌های بزرگ، جورج سوروس، وارن بافت هم مگه هج فاند ندارن؟ مگه سرمایه دستشون نیست؟ ما با کپی تریدینگ دبلیو مارکت میتونیم هج فاند خودمون رو داشته باشیم. چرا و چی جوری؟ اول ساختارش دقیقا مثل هج فانده، پولا تجمیع میشه و شما رو کل اون معامله میکنی. درصدی از سود که خودت تعیین کردی بعد از دوره مالی تقسیم میشه، یعنی از حسابا برداشت میشه به شما انتقال داده میشه. قشنگیش به اینه نه شما میتونی دسترسی داشته باشی به پول سرمایه گذار که اون بخواد نگران باشه پولشو برنداری بری، اون تو حساب خودشه، و نه شما نگرانی که اون سود شما رو نده. این کار اتوماتیک انجام میشه. یه نکته بسیار مهمی هم که بحث کپی تریدینگ دبلیو مارکت داره، چون مثلا قدیما کارگزاری‌های دیگه یا همین الان که هستن اسپرداشون وقتی حساب تجمیعی دارن مثل کپی تریدینگ یا چیزهای دیگه زیاده، ولی اینجا اسپردش مثل همون حالت عادی حسابا کمه که این کمک میکنه شما وقتی میخوای روی حساب بزرگ و کار جدی انجام بدی بتونی سیستمتو اجرا کنی و تغییر روش نداشته باشی. بچه‌ها این که هیستوری شما اونجا میمونه بزرگترین سند اثبات هنر شماست و تخصص شما، و اینو میتونی ارائه بدی. یه نکته رو یادتون باشه، چیزی که زیاده پول بیکاره. شما همونو ارائه بدی کلی پول به سمتتون سرازیر میشه. رنکینگ هم دارن که نشون میدن این حساب ها به چه شکلی هست، بازدهیش چجوریه، برای اینکه اشخاص بخوان تصمیم گیری بکنن. خیلی خیلی نکته مهمیه و به نظرم یک تریدر در نهایت به سمت هج فاند حرکت میکنه. خب این ساختار رو دارن به این شکل ارائه میدن که راحت تر باشید. میخواید کار درست حسابی بکنید، بلدید ترید کنید، این راهشه. این که میرید دنبال پراپ و یه سری کارهای دیگه، یا خودتون میاد یکی پول میگیرید دست خودتونه، براتون خطر داره. خب نباید اون پول بیاد تو حساب شما، خطر داره، طرف هم میترسه و هزار تا داستان دیگه که این ساختار برای شما حلش میکنه و به نظر من فرصت بسیار ایدئالیه. یعنی انتقال دارایی واقعی به فضای کریپتو. خب پروژه یا شبکه مورد علاقتون تو کریپتو چیه؟ چرا؟ بچه سوء تفاهم نشه، اینو نپرسیدم سیگنال بدیم ایشون یه چیزی بگه بریم بخریم، نه، بیس اون خود اون وایت پیپرش و اینا رو میخوام. آره من واقعیتم تریدر نیستم، هیچ وقتم نبودم. شاید یه موقعی کردم که بفهمم چه اتفاقی داره میفته، یا رفتم کنار دست تریدرهای بسیار خوبی مثل شما و سایر دوستان نشستم یاد بگیرم، اما تریدر نبود و نیستم. بگم اینوستور هستم، آره ولی تریدر نیستم. من خب چون فنیم، معمولا آدمای فنی به اتریوم علاقه دارن، آدمای اینوستور بیشتر به بیت کوین علاقه دارن. اصلا دوتا آرکیتکت، دوتا شخصیت مجزاست، ربطی به ارزشمند بودن یکی یا اون یکی نداره، بد بودن اون یکی. اتریوم خیلی به نظرم شبکه جالبیه و اولی که اومد باعث شد که اصلا اون بحث بلاک چین خیلی لول اپ کنه، بیاد تو سطح بزرگتر و اثرگذارتر تو بحث اسمارت کانترکت ها، حالا شبکه‌های
دیگه‌ای که روش ایجاد چون شدن. هی هم میشه روش توکن انگار ایجاد کرد بله به بله نسبت مثلا شاید بیت کوین و یه سری چیزای دیگه. درست میگم؟ دقیقاً این چون امکان برنامه‌نویسی یا اسمارت کانترکت داره، برعکس بیت کوین که تا الان نداره، خب این خیلی امکانات بهش داده و اصلا ارزشی داره اینجا خلق میشه. من به اتریوم علاقه دارم. دیگه چی فقط اتریوم؟ یه شبکه دیگه هم که حالا ما چند تا شبکه درگیر بودیم، ولی یه شبکه دیگه هم که خودم شخصا بهش علاقه دارم پلیگانه، چون الان توکنایز کردن دارایی واقعی رو خیلی داره خوب انجام میده و جزو شبکه‌های لیدر دنیاست. اتفاقا این بحث پیشبینی انتخابات امریکا که انجام شد و خیلی داشت آمار می اومد بت میکردن، میدونید که خیلی هم داغ بود بازارش، همه اینا داشت روی شبکه پلیگان انجام میشد. این امکان رو داشت پلی مارکت که بیای راجع به یه موضوع مردم بیان روش به قول معروف ترید بکنن. این خیلی جالب بود. بریم سراغ شرکت فعلیتون، چون ماشاءالله اینقدر کار کردید زوم بشیم رو الان. مزدکس چی کار میکنه؟ اولا چه اسم قشنگی، اسمشو توضیح بدید. بله مزدکس چی جوری شد؟ شبیه نزدک از عمده؟ بله دقیقاً. خب همیشه تو انتخاب اسامی ما دو تا چیز داشتیم، یکی اینکه ایرانی باشه. مزدک اولین ایرانیه که به شیرین اکونومی اعتقاد داشت، یا به قول معروف رابین هود ما ایرانی هست. چون من به رابین هودم علاقه داشتم به خاطر اینکه بهترین بیس بروکر دنیاست توی بحث تکنولوژی. وزن نزدک رو داره که اولین بورس الکترونیک دنیاست. خب اونم باز برای ما آیتی منا و تکنولوژی منا خیلی جذابه. ایکسش هم که اکسچنج دیگه. خب چیکار میکنه؟ دقیقا همین که بهتون گفتم، ما از اول یه اکسچنج کریپتو بودیم، ولی چون می‌خواستیم یعنی صرافی بود. به صراف، حالا واژه صرافی واژه درستی نیست به نظرم، پلتفرم براش کوچیکه. آره پلتفرم کاری فراتر از صرافی داره میکنه. دقیقاً صرافی که الان تو ایران هست، خب صرافی سنتی مثلا یه کار بیشتر اوتیسی مارکت محدودن، ولی این هم اوتیسی هم پی تو پی خیلی فرق میکنه. از 2 سال این پیش که شروع کردیم برای اینکه این توکنایز دارایی واقعی رو انجام بدیم، از اول از استاک مارکت شروع کردیم، صندوق‌های بورسی، و اونجا می‌خواستیم چون مجوز بگیریم دیگه مجبور شدیم که کریپتومون رو دیلیست کنیم. امیدوارم که یه روز البته بتونیم دوباره همه اینا رو یک جا داشته باشیم. دوست دارید بگید چجوری مجبور شدید؟ برای اخذ مجوز از سازمان بورس دیگه یکی از شرایط این بود که حتما باید کریپتو نداشته باشید توی پلتفرم. پس کار اصلی و مهم و متفاوت، الان فکر کنم تو ایران شما تنها شرکتی هستین این کارو میکنید، درسته؟ این که مزدکس داره توکنایز میکنه، یعنی میتونه دارایی‌های واقعی رو به بازار کریپتو منتقل بکنه. درک میکنه مخاطب این موضوع رو الان؟ احساس میکنم خیلی جلوتر از زمانه. ببین الان گفتید که چه توکنی بخریم که مردم دنبال اینن که چی بخرن که رشد بکنن، چه دارایی رو. یه گزارشش هم میخوندم، جزو بیشترین رشدایی که حالا تو این 1 سال اخیر داشتیم توی بازار کریپتوکارنسی ها، ریل ورد اسست ها یا توکن های دارایی واقعی بیشترین رشد داشتن. این نشون دهنده شاخص اینه که یکم مارکت داره میره به سمت این نوع اسست کلاس ها یا دارایی ها، و احتمالاً طبق پیش بینی هایی که الان هست توی دنیا تا 20 حجم مارکت دارایی های توکنایز شده چندین برای بگیم کریپتو کارنسی ها خواهد شد. خب پس یه بار بخوایم زبان ساده بگیم، الان من آدم عادی مثلا چه خدماتی میتونم از مزدکس بگیرم؟ بذار یه مثال بزنم. الان شما میخوای صندوق بخری، بازار بسته است. دیرتون شده؟ نه من ساعت نکنم، بازار بسته است. آها خب الان خارج تا این بازاره. خب چرا اصلا این توکنایز کردن دارایی واقعی داره اتفاق میفته تو دنیا و ما هم تو ایران داریم این کارو میکنیم؟ و همین دلیلی که بازار بسته توی اقتصاد دیجیتال معنی نداره. حتی فارکس هم الان 5 روز هفته داره معامله میکنه. کریپتوها 7 روز هفته، 365 روز در سال بدون هیچ نوع تعطیلی.
خب بازارهای مالی دنیا اومدن از کریپتوها یاد گرفتن برای اینکه تو اقتصاد دیجیتال شما معنی نداره تعطیل باشی که همیشه باید در دسترس باشی. پس دارن 24/7 میشن رو همین بحث بلاک چین و توکن هایی است که ما این کار کردیم. پس شما الان میتونید تو مزدکس ترید کنی، معامله کنی، تعطیلی نداری. شما پس میشه تو مزدکس ترید کرد؟ بله ترید کرد. فعلا ترید صندوق ها داریم اضافهش میکنیم ان شاء الله اسید کلاس. چه صندوقایی مثلا؟ الان صندوق طلا داریم، صندوق فیکس اینکام داریم، صندوق سهام هم داریم اهرم. حالا امیدواریم که به سرعت بتونیم دارایی دیگری که الان توضیح میدم هم اضافه کنیم که چون زیر ساختش رو درست کردیم. پس انگار شما یه سری صندوق دارید که در بستر کریپتوه. دقیقاً توکنایز یعنی این اونایی دیگه. که نمیخوان ترید هم بکنن میتونن اینجا سرمایه گذاری کنن. صندوقایی که دارین طبیعتا بیسش هم دلاره دیگه. اول بیسش دلار بود، منظورم باز به اینه؟ خاطر اون بحث محدودیت ها ما ریالیه الان. ما اول به این شکل بود که بتونه با تتر یا بیت کوین همون موقع صندوق بخره، اکسچنج بکنه بیسش، ولی حالا فعلا گفتن ریال، بعد ان شاء الله بتونیم اون ولی خب مهم نیست دارایی که صندوق داره بیسش رو کریپتو باشه، مگه باز با تتر بالا پایین نمیشه؟ مارکتش مارکت ریالیه. یعنی اکسچنجی که صورت میگیره مارکت تتر نیست، ریال به اون صندوق ریالیه. چون الان هم صندوق طلامون بیسش ریالیه، درسته اسست داخلش طلاه ولی داره پرایسینگ. من منظورم اون اسست هست، یعنی بله، باز دارایی حفظ میشه در برابر تورم بله، دیگه. منظورم اینه دقیقاً نظام پرداختش ولی با ریاله. با ریال. ولی ماهیتش تتری یا دلار. درد دلی دارین یا هر صحبتی، چه در مورد شاید مردم ایران، فرهنگ ایران، فضای مجازی ایران، دولت ایران، بورس ایران، هرچی؟ ببین واقعیتش شما که لوس داری، ما افتخار آشنایی با شما رو تقریبا فکر کنم بیش از 12 ساله داریم تقریبا. واقعیتش من فکر میکنم ما فرصت ها رو تو ایران به سرعت داریم از دست میدیم. خیلی رو از دست دادیم، بازم داریم از دست میدیم. دلیلش هم تعلل تو تصمیم گیری های بیشتر نهادهای حاکمیتیه. تو جایی که باید سریع تصمیم بگیریم هی میندازیم عقب تا دیگه اصلا اون مسئله عوض میشه، دیگه مطرح نیست، اکسپارت میشه دیگه. دقیقاً. یکی از مهمترین مسائل همین بحث اینوستمنت و ترید و بازار مالی مونه. من یه مثال بزنم. الان جنگه برای ما هزینه بیشتری داشته یا برای روسیه یا برای دنیا یا تحریم های مالی. تحریم مالی یعنی چی؟ یعنی اینکه من جنگمو میارم تو زمین صنعت مالی. دنیا دیگه جنگ‌های کلاسیک نمیکنه زیاد، بیشتر جنگ‌های مالی داره میکنه و هر کسی تو دنیای تو صنعت مالی لیدره قدرتمندتره. ما اینو داریم یعنی از دست دادیم و داریم جنگی که سالهاست آمریکا با چین داره. در ظاهر میبینن همو دوستن، دست میدن، ولی در واقعیت سر تعرفه ها، سر خیلی چیزا با هم یه جنگی دارن. دقیقاً. این صنعت مالیمون که بیسش هم همین بحث دانش مالیه، بحث معامله گری و سرمایه گذاری، زیر ساختای مالیه، اگر قوی بشه به نظر من برای کشور اون میتونه بسیار مفید باشه و ثروت آفرین. اومدم یه چالشی که مطرح کردیم در مورد WM مارکت بهتون بگم. ما اومدیم چالش گذاشتیم با اطمینان و اعتماد به نفس. اگر شما کارگزاری رو پیدا کردید که از نظر قدمت، اسپرد، بیمه‌ای که داره، دقت نمودار، تنوع اینسترومنت های قابل معامله و مهمتر از همه قدمت کارگزاری، اگر پیدا کردید که شرایطی بهتر از WM مارکت داشت، بیاید به من بگید. این یه چالشه. میخوایم ببینیم چیزی پیدا میکنید یا نه. خودم در طول این همه سال میدونم که وجود نداره. یه سوال که ما معمولا از شرکت کننده ها میپرسیم، فلسفهش برای من مهمه. با یک معامله‌گر یا تریدر یا سوداگر بازار مالی شریک میشید برای یه کاری؟ من حالا برنامه قبلی که نگاه می‌کردم میگفتی ازدواج می‌کنی، من چون ازدواج کردم دیگه نمیتونم ازدواج کنم ولی شریک میشم. آره. مثلا پس با من حاضرین شریک شید مثلا؟ بله. چرا؟ چون فکر میکنم آدمای تریدرایی که تونستن از فیلترهای مختلف بگذرن، یه مقدار آب دیده باشن و پرفورمنس خوبی داشته باشن،
قطعا آدمایی که از لول نرم اجتماعی بالاترن، یعنی از دید تصمیم گیری آدمای اسمارت ترین، آدمای با درجه تحمل فشار و ریسک پذیری بالاترین. با این آدم میتونه راحت وارد یه تجارتی بشه که اون تجارت پرسود بشه. و این سوال حالا فرقی نمیکنه. یه بارم توی قسمتی توضیح دادم سوال ازدواجم وقتی میپرسم در اصل یک حقه روانشناسیه، موضوع من خود ازدواجه نیست. و جالبیش هم اینه که این پاسخ شما رو یادم یک بار یک مهمونیمونم کاملا در مورد ازدواج همین پاسخ داد. بیسش یکیه. بسیار عالی. فرهنگ مردم ایران تو بازار مالی چه جوری می‌بینید؟ آموزش خیلی کم. یعنی خب الان اینو میگید، الان هر جا که ما بریم سرچ کنیم آموزش ترید و ارز دیجیتال و اینا که همش میاد که. ببین واقعیتش آموزشی که ما داریم الان میدیم یه آموزش کلاسیک بیس بسیار سطحیه. آموزشی که منتورشیپ باشه، حالا یه استارتی هم شما زدید برای همین چالشاتون اینا، این خیلی خوبه و بیاد یه مقدار عمیق و درست با دلایل بره تا اینکه فقط صرف یه دوتا حالا کندل بخواد تصمیم گیری بکنه. اونو جاش خیلی خالیه تو ایران، کم داریم، چون آدم ها دوست دارن زود نتیجه بگیرن دیگه. دیدگاه بدی وارد این کار میشن. فکر میکنن تمام کمبودهای اقتصادی که در جاهای دیگه چه از جانب کشور داره بهشون تحمیل میشه، چه از جانب تورم یا چیزهای دیگه، مثلا انگار یه هفته اینجا میخوان جبرانش بکنن. بله. با توجه به رزومه کاریتون بهترین تجربه کاریتون چی بوده؟ کجاشو دوست دارید؟ من همه جاشو دوست دارم. مثل خواننده‌ها که میگن کدوم آهنگات میگه اینا بچه‌ها، من یقینا آره اون هست. نه واقعا تکنولوژی مالی، من تو این 21-2 ساله که وارد شدم از هر لحظهش لذت میبرم. یعنی این پویایی، این بروز شدن، بروز بودن، این مدرن بودن لذت بخشه. اما بخوام یه دونه حالا تاپشو بگم، همون بحث معاملات آنلاین یا معاملات برخط تو بورس ایران بود که تونستیم بیاریم و اون انگار پلش جهشش بزرگتر بود. یه واقعا انقلاب بود. مردم نمیترسیدن چه جوری از طریق اینترنت پول بدن یا یه کاری کنن؟ ببین یه چیز جالب بگم، من فکر می‌کنم درجه ریسک پذیری و پذیرش تکنولوژی جدید تو ایران طبق آمار و تجربی که خودم داشتم، مثلا بنچمارک های جهانی هم بذاریم کنار، به شدت بالاتر از منطقه است. منطقه؟ آها. آره. حالا تو سطح دنیا هم جایگاه خیلی خوبی داریم، ولی مردم ها واقعا عاشق پلتفرم های دیجیتالن، اینوستمنت دیجیتالن و راحت هم اعتماد کنن. تو الان ببین مگه الان صرافی های رمزارزی که داخل ایران هستن مجوزی دارن؟ نه. حتی اینماد هم ندارن، ولی دارن یه حجم زیادی از مشتریان و ترنوور رو هندل میکنن. مردم اون اعتمادی که به اونا دارن شاید به خیلی جای دیگه نداشته باشن. داره. این فکر کنم یه پوینت فرهنگی بزرگ و چرایی بزرگی هم داره که ولش کنید. آره ولی جالب بود، نمیدونستم. یه سوال دیگه که فکر میکنم الان برای مردم از شخصی مثل شما دوست دارن بپرسن، شما خیلی جاها توی این کارگزاری ها بودید، خب همه اینها مدیرای صندوق ها رو دیدید، این نهادهای بزرگی که پول بزرگ دستشونه، اینا واقعا آدمای عجیب غریبی ان، با رانت دارن معامله میکنن، چی جوریه؟ ببین من تقریبا همونطور که خودت گفتی توی بزرگترین نهادهای مالی ایران افتخار داشتم که یا مستقیم یا غیر مستقیم حضور داشتم به واسطه تکنولوژی کاری که میکردم. تقریبا میتونم بگم که غیر از موارد بسیار نادر آدمای عجیب غریبی من ندیدم. آدمای بسیار حالا مثل خودمونن، خیلی تفاوت عمده‌ای ندارن و من اصلا ندیدم رانت خاص، چون عملا خیلی معنی نداره تو صندوقی که انحصار میلیارد تومان پول توشه، حالا یه شرکت کوچیک یه خبری داره یا نداره، اثر خیلی زیادی توی پرفورمنس یا بازدهی اون صندوق تو دراز مدت نداره. شاید تو کوتاه مدت یه خورده ولی رانت خیلی من اونم ندیدم واقعیت بگم. بیشتر میتونم بگم قدرت پوله و یه مقدارم مگا ترندی که بعضا شکل میگیره.
یه اصل داریم، ما الان 40 سال تورم داریم، پس هر کامودیتی یا هر نوع دارایی که شما می‌خریدی رشد پیدا می‌کرد. شاید توی 1 سال اخیر بیشتر، توی 2-3 سال اخیر اون وابستگی بین رشد دلار یا شاخص دلار با کامودیتی ها کم شده بود یا استاک مارکت ما به شدت کم شده بود. الان فکر میکنم با سیاست ها داره دوباره با هم مپ میشه، پس خیلی تصمیم گیریه مشکلی نیست برای اینکه رو چی باید اینوست بکنیم. منم معتقد به رانت تو بازار مالی نیستم که مفصل توضیح دادم. مثلا توی ساختار کاتالیکی این شکلی نمیشه رانت وجود داشته باشه، که حالا بحث مفصلی هم نظر خودم رو گفته بودم. چند سوال در مورد آینده بپرسیم. به نظرتون تو حوزه بازار مالی چه چیزی تغییر بکنه به نفع اقتصاد کل و مردمه؟ نگاه حالا رگولاتور یا نهادهای نظارتی به بازار مالی، اصل کپیتال مارکت رو قبول کنن، اصل این که مردم خودشون میتونن برای خودشون تصمیم گیری بکنن تو بازار مالی رو قبول بکنن. یعنی لازم نیست که حتما ما براشون بیشتر درک میکنیم پس ما باید تصمیم گیری کنیم. نه، من اگر جلوم بذارن انتخاب بتونم بکنم، البته نظارت بکنن که اون پشت دستکاری یا اتفاق خاصی نیفته و واقعا من باید بتونم انتخاب کنم تو فارکس ترید کنم، من باید بتونم انتخاب کنم تو کریپتوکارنسی ترید کنم، اینوست کنم یا تو استاک مارکت، و همه اینا رو جاهایی که رگوله شدن تو ایران بهم بدن. مجبور نباشم که ریسک اینو بردارم برم صرافی خارجی، برم توی بروکری که لایسنس نداره، حالا تو آفشوری ثبت شده یا 1000 تا داستان داره کار بکنم و هم پولو ببرم خارج از ایران، هم احتمال قوی دیگه نتونم برش گردونم. مهمترین موضوع حوزه کریپتو یا آیتی بازار مالی در آینده به نظرتون چیه؟ بزرگترین چالشش؟ چالش همین تکنولوژی نوینه. یعنی الان اتفاقی داره میفته تو ایران منظورم نبودا، در دنیا داریم میریم به سمت آینده. چالشمون چیه تو حوزه بازار مالی یا کریپتو از نظر آیتی؟ از نظر تکنولوژی تکنولوژی. خب قطعا الان به خاطر 24 در 7 شدن، به خاطر پیچیدگی و سرعت این بازارها، اون زیر ساخته باید خیلی خوب طراحی بشه نسبت قبل و دیگه اصلا ما اینجا اوورهال نداریم. 2 روز حالا تعطیلی داریم این وسط 2 تا آپدیت بذاریم. مثل تفاوت جراحی قلب با تعمیر موتور ماشین شد. بله. شما قلبو نمیتونی خاموش کنی و عملش کنی. واقعا تا حالا به این فکر نکرده بودم. این چالش بزرگیه. یعنی الان بعضا میبینی کارگزاری بزرگ ما هم همین الان 3 ساعت 4 ساعت معاملات بعضا خوابیدن یا هسته معاملات. تو اون بازار اصلا معنی نداره. نظرتون در مورد ربات‌ها چیه؟ ربات میتونه معامله کنه؟ خب ربات میتونه معامله کنه، اون ولی چیزی که تو ذهن مردمه اینه که ربات جای من بشینه معامله کنه تمام. من تو کوتاه تا الان که ندیدم یه رباتی که واقعا من حداقل ندیدم که خوب ترید کنه، ریسک رو در نظر بگیره، تو زمان بتونه ریوارد خوب بده. معمولا شاید توی برهه کوچیک بتونن یه اتفاقی رقم بزنن. از HFT آمریکا سال 2010 بزرگتر نبود دیگه. بله، که اون اتفاق هم رقم زد، کرش کرد و کلی هم ضرر زد به همه. حالا خیلی از اکسچنج ها مثلا تو کریپتوکارنسی ها ربات های معامله گر دارن. من خیلی بهشون اعتقادی ندارم، بیشتر برای کارمزدسازی چرا اعتقاد دارم ولی برای سود کردن نه. یعنی شما معتقدین به صورت یک دستیار، ابزار، فیچر میتونن باشن ولی اون تصمیم گیریه رو اونا نمیتونن انجام بدن در حال حاضر نمیتونن. آره. چرا میگم در حال حاضر؟ چون الان هوش مصنوعی اومده، اونا رو هم داریم ترک میکنیم و میبینیم، ولی اینکه تو آینده چه اتفاقی بیفته رو فکر نمی‌کنم تو کوتاه مدت بتونه الان جای انسان تصمیم نسبتاً درست‌تری بگیره از انسان. سوالی بوده که نپرسیده باشم، صحبتی دوست دارید بکنید، راحت باشید، هرچی هست. والا صحبت، من حالا اینو خواستم بگم که واقعا خوشحالم تو برنامه شما حضور پیدا کردم. شما خیلی لطف دارید. اختیاری نه، از این بابت که برنامه متفاوتیه، یه رویکرد متفاوت داره و خیلی هم با کیفیته. این جاش توی بازار مالی ایران خالی بود. تبریک میگم. مرسی، لطف دارید. صحبت دیگه ای؟ قربان شما. نه صحبت.
خیلی لطف کردید تشریف آوردید. با شناختی که دارم میدونم هم نمیرید جایی، از این کارا نمی‌کنید، به دیده شدنم علاقه ندارید و خیلی لطف کردید تشریف آوردید. ممنون. مرسی. خب بریم سراغ اپیزود بعد. ممنون که وقت گذاشتید، تماشا کردید. موفق باشید. تو بازی ترید برنده میشیم، روی موجای کریپتو میریم، با بیت کوین قهرمان میشیم، بازار سهام سود رو میگیریم، هر روز یه راهکار تازه داریم، با استراتژی و پیش میریم. فارکس هم مثل یه دنیاست، پولا تو جیبمون پر میشه. رقابت دنیای ترید سخته، اما ما میدونیم که چطور برندشیم. کریپتو کارنسی بیت کوین رو در دست، با قدرت تو این مسابقه